بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند یکتا و مهربان. شاگرده عزیز، عرض و سلام دارم خدمت شما. امیدوار هستم که جور و صحتمند باشین و انشاءالله آماده و سرحال تا یک درس جدید از بیولوژی صنف نهم با ما همراه باشین. درس امروز ما ادامه درس قبلی که در رابطه با مفصل ها بود. برای شما گفتیم که در بدن ما چند نوع مفصل هست. مفصل در حقیقت به محل اتصال چند استخوان گفته میشه که مفصل های غیر متحرک داشتیم، مثل جمجمه، مفصل های نیمه متحرک داشتیم، مثل محل اتصال قبارگاه و استخوان سینه، و مفصل های متحرک داریم که به شکل آزادانه این مفصل ها حرکت دارند. و در مفصل های متحرک دو چیز دیگر هم داشتیم که عبارت بود از لگامنت یا ربات و همچنین عضلات. و گفتیم که ربات ها رشته های بسیار قوی هستند که اجازه میدن که مفصل حرکت داشته باشه و از یکدیگه جدا نشه، و عضلات هم در همون نقطه نقش مهم دارن برای نگهداری مفصل ها. خب بیایم در درس امروز روی انواع مفصل ها، مفصل های متحرک بحث میکنیم. برای شما در قسمت مفصل های دیگه صحبت ها رو انجام دادیم، ولی امروز روی انواع مفاصل متحرک بحث میکنیم. انواع مفاصل متحرک. خود مفاصل متحرک شاگرد عزیز دو نوع مهم دارن. یک نوع مفصل توپوکاسه داریم، نوع توپوکاسه، و نوع دیگه هم نوع چپراست داریم. مفصل چپراست و مفصل توپوکاسه. حالا چرا اینا رو توپوکاسه و چپراست میگن؟ به خاطر ساختمانی که دارن و نوعیت حرکتی که در حقیقت به استخوان ها میتن، اینها رو توپوکاسه و چپ راست میگن. خب اول میام روی مفصل توپوکاسه بحث میکنیم. مفصل توپوکاسه در حقیقت این نوع مفصل باعث میشه که استخوان ها بتونن در تمامی جهات، هر جهتی که دل ما بخواد، استخوان ها را حرکت بدیم. و مثال مهمی که براش میتونیم داشته باشیم برای مفصل توپوکاسه شاگرد عزیز، مفصل هست که در قسمت استخوان ران با لگن خاصره. پس نوع مهم توپوکاسه داخل قوس نشان میکنیم که استخوان ران با لگن خاصره. یعنی در حقیقت در اینجا در این مثالی که زدم شاگرد عزیز، قسمت توپ سرگرد مفصل ران هست و قسمت کاسه که ساختمان کاسه مانند داره لگن خاصره هست. در اینجا قسمت کاسه مانندش لگن خاصره میشه و قسمت توپ مانندش سر گرد خود استخوان ران میشه. مجموع این دو قسمت که سر گرد مفصل ران استخوان ران باشه و همچنین قسمت گرد یا کاسه مانند لگن خاصره باشه، این قسمت میگیم مفصل توپ و کاسه. توپ و کاسه در حقیقت به این معنا هست که اگه دقت کرده باشین، همین مفصلی که نام گرفتیم، مفصلی که استخوان ران از لگن خاصره با لگن خاصره ارتباط داره، میتونیم که پای خود ما به هر جهتی که دل ما بخواد حرکت بدیم، هم چپ هم راست هم بالا هم پایین، و به هر جهتی که خلاصه اراده بکنیم میتونیم که پای خود حرکت بدیم. دلیلش اینه که گفتیم مفصل توپ و کاسه مفصلی هست که اجازه میده ما را که به هر جهتی که دلمون بخواد استخوان خود حرکت بدیم. در نتیجه وقتی که ما ایستاده هستیم شاید عزیز میتونیم پای خود به همه جهات بچرخونیم در هنگامی که ایستاده هستیم. اما مفصل چپ راست چه مفصلی هست؟ البته که از نامش مشخص است، این مفصل به ما اجازه میده تا فقط در یک جهت پای خود حرکت بدیم. و مثال مهمی که برای مفصل چپ راست ما میتونیم داشته باشیم شاگرد عزیز، مفصل بین بند انگشتان دست هست. قسمت بند انگشتان دست که باعث میشه ما اونا را روی یکدیگر بتونیم که خم بکنیم. رضا اینا رو میگه مفصل چپ راست. خب مفاصل مصنوعی هم شاگرد عزیز امروز وجود داره که در گذشته وجود نداشت. از سال 1963 به این طرف، 1963 میلادی، مفصل های مصنوعی ساخته شد. یک ارتوپد، یک دکتر ارتوپیدی بسیار حاذق و توانای بریتانیایی تانست که مفصل مصنوعی را که از همین نوع مفصل توپوکاسه باشه ساخت، و در حقیقت با این کار خودش تانست که کمک بسیار مهم را به افرادی که دچار آسیب دیدگی در مفصل رانشان میشن، در مفصل توپوکاسه میشن، کمک بکنه. توضیح بیشتری که بخوایم برای شما بدیم در رابطه با اختراعی دانشمند بریتانیایی که در سال 1963 انجام داده ای است که این دانشمند
قسمت توپ مفصل ران، قسمت توپ همون ساختمان گردمانندش، قسمت توپش یا قسمت توپ مفصل ران نتونست که از یک فلز بسیار مهم حیاتی بسازه و بعد قسمت کاسمانندش را هم از یک نوع پلاستیک به نام پولی اتیلین از یک پس می‌بینین مفصل مصنوعی که ساخته شده شده عزیز، اما تو که براتون گفتیم از نوع توپ و کاسه بود که قسمت توپش از یک فلز گرفته شده بود و قسمت کاسش از چی ساخته شده بود؟ از یک نوع پلاستیک به نام پولی ایتلن. پولی ایتلن یک نوع پلاستیک خاص است شده عزیز که باعث شده که این مفصل مصنوعی ساخته شده و اما تو که گفتیم نقش بسیار مهم را در ای که بتونه افراد را که آسیب دیدن در قسمت این مفصل گوی کاسه قسمت توپ و کاسه‌شان کمک بکنه. خب با ساختن این مفصل مشکلات زیاده در بحث تداوی صدمات مفصلی حل شد و اطفال که معمولاً بعض وقتا با لگن خاصره نازک و استخوان‌های ناقص تولد می‌شدن، یعنی یک نوع اختلال در این افراد نوزاد وجود داشت، تانست کنار از معیوبیت دائمی نجات بده این همه اختراع. و یا مریضانی که درد شدید و التهاب شدید مفاصل داشتن تانستن که در مفصل توپ و کاسه بتانن که درد به اصطلاح کاهش بتن و با تعویض مفصل، یعنی جدا کردن اون مفصل قبلی و گذاشتن مفصل جدید، این مشکلات حل شد. اما بیایم در رابطه با صدمات و امراض اسکلتی بحث بکنیم. اسکلت هم گفتیم یک سیستم مهم در بدن انسان هست که نقش حیاتی داره. باید ببینیم که چه امراض سیستم اسکلت ما را تهدید میکنه. بعضی اوقات یک سیستم اسکلتی ممکنه صدمه ببینه، استخوان‌ها ممکنه کسر بکنن و یا حتی خدای نکرده در اثر صدمات شدیدتر بشکنن و عبارت دیگه. و مفاصل هم که گفتیم نقاط ضعیف اسکلت ما را تشکیل میتن، مفاصل هم امکان داره که آسیب ببینن و بشکنن و یا خدای نکرده صدمات جدی ببینن. یک مفصل، مفصلی که آسیب دیده و دیگه کاملا وضعیت و او نظم داخلی مفصل به هم خورده، به اون مفصل گفته میشه که در اونجا یک یا بیشتر استخوان‌ها از جای خودش خارج شده باشه، از محل خودش خارج شده باشه. و یک صدمه دیگه مفصلی هم وجود داره به نام اسپرن، صدمه به نام اسپرن که این نوع صدمه مفصلی در حقیقت شاگرده عزیز به نوع از صدمه مفصلی گفته میشه که در اینجا یک یا چند رشته رباط یا همون لگامنت ها که گفتیم رشته های بسیار قوی هستن از جنس نسی ارتباطی در مفصل های متحرک. در مفصل متحرک وقت آسیب خیلی جدی باشه و فشار خیلی زیاد باشه، ممکنه که اینمی رباط ها یا لگامنت ها همین رشته های محکم پاره شوند یا کش شوند یا تاو بخورن به اصطلاح و از محل خودشان خارج شوند، که در این حالت این مشکل و این آسیب دیدگی را اسپرن میگن. و نوع دیگه از آسیب های سیستم اسکلت ما بحث شکستگی استخوان هست که در اثر وارد شدن ضربه های شدید یا افتادن ها ممکن است که استخوان های بدن ما بشکنن. شکستگی استخوان یک مشکل خیلی جدی شده عزیز و باید بسیار زود معالجه شود و ترمیم این مشکل هم در حقیقت توسط متخصصین خاصش انجام میشه و دلیلش این است که این کار بسیار تخصصی و بسیار دقیق هست. خب استخوان شکسته، سوال اینجاست که دکترای ارتوپیدی چگونه استخوان های شکسته را به هم باز پیوند میتن و چگونه ترمیم میکنن استخوان های شکسته را، یا اصلا مکانیکیت ترمیم شدن استخوان های شکسته چگونه هست؟ ببینین چند ساعت بعد از اینکه شکستگی رخ میده، لخته های خون در محل شکستگی تشکیل میشه و در این هنگام تعداد از حجرات مخصوص وجود دارند در محل شکستگی استخوان ها که اینها شروع میکنن به ساختن ماده استخوانی. پس ببینین تا اینجا دو مرحله را گفتیم. ما اگر بخوایم این رو به شکل مرحله وار برای شما شاید عزیز رو تخته خلاصش بنویسیم، نشون میکنیم که چگونگی ترمیم شکستگی در استخوان.
مرحله اول شاگرد عزیز این هست که گفتیم بعد از گذشته چند ساعت از اتفاقی که افتاده و شکسته، در محل شکستگی چی میشه؟ لخته بزرگ خون تشکیل میشه. پس نشان میکنیم اولین اتفاقی که میفته ای است که تشکیل لخته خون در محل شکستگی هست. بعد از این گفتیم که در اینجا حجرات و خصوص وجود دارن که شروع میکنن به ساختن ماده استخوانی. مرحله دومش پس ساخته شدن ماده استخوانی توسط حجرات مخصوص. حجرات مخصوص شروع میکنن به ساختن ماده استخوانی. خب در ادامه در طول هفته های بعد، یعنی چند هفته وقتی که همونطور میگذره، کم کم لخته خونی که در محل شکستگی ایجاد شده بود از بین میره و نسج استخوانی جدید محل در محل شکستگی در اونجا پر میکنه. پس از بین رفتن لخته خون بعد از گذشت چند هفته و در نهایت ایجاد حجرات جدید که در حقیقت باعث ترمیم محل شکستگی میشن. این اتفاقات هست که در محل شکستگی استخوان رخ میده. اما یکی دیگه از مشکلات جدی در قسمت آسیب‌های استخوانی یا سیستم اسکلت ما شاید عزیز بحث پوکی استخوانه که قطعاً به گوش شما رسیده این موضوع. پوکی استخوان چی هست و در حقیقت چگونه اتفاق میفته؟ موضوع بعدی پوکی استخوان هست. خب در قسمت پوکی استخوان شاید عزیز ما گفتیم که اگر یادتون باشه ساختمان استخوان رو براتون نشان دادیم که یک استخوان یک قسمت بدنه یا تنه داره که متراکم هست و یک قسمت اسفنجی داره. در قسمت تنه یا بدنه استخوان که همیشه گفتیم از جنس نسج متراکم یا کمپکت هست، اینجا او تراکم و فشردگی خود از دست میده. یعنی میتونیم بگیم پوکی استخوان در حقیقت یعنی کاهش فشردگی یا تراکم حجرات استخوانی یا نسج استخوانی که باعث ایجاد پوکی استخوان میشه. در نتیجه استخوانها وقتی اتفاق افتید که حجرات استخوانی از هم دور شدن، فشردگی خود از دست دادن، در اینجا در حالت استخوان ها کم کم ضعیف میشن و بسیار شکننده میشن، یعنی به آسانی ممکنه در اثر صدمات بسیار اندک حتی بشکنن. عوامل که باعث ایجاد پوکی استخوان میشه چی از شده عزیز؟ عوامل پوکی استخوان رو میتونیم در چند مورد بیان بکنیم. اولین مورد شده عزیز خود کهولت سن هست، پیشرفتن سن، سن پیش رفته. وقتی که سن بالا میره و افراد کهنسال میشن، امکان وجود آمدن پوکی استخوان بیشتر میشه. دومین مورد رژیم غذایی نامناسب هست که در اونجا ممکنه مواد ضروری که برای محافظت از استخوانها وجود داره در رژیم غذایی وجود نداشته باشن، مخصوصا کلسیم مثلا. اگر رژیم غذایی نامناسب باشه میتونه که عامل ایجاد پوکی استخوان شوه. پس نشون میکنیم رژیم غذایی نامناسب که در اونجا گفتیم او املاح معدنی مهمه که وجود دارن برای محافظت از استخوان ممکن است که وجود نداشته باشن، لذا فرد دچار پوکی استخوان میشه. و علت پوکی استخوان در حقیقت ای است که ذخیره کلسیم کم میشه، یعنی کم شدن ذخیره کلسیم و فسفر از در استخوان ها و همچنین ورزش نکردن. پس میتونیم بگیم که در عنوان دیگه علت پوکی استخوان دو چیز هست: علت ایجاد پوکی استخوان شاید عزیز دو علت مهم داره. یکی کاهش ذخیره کلسیم و فسفرس. کاهش ذخیره کلسیم و فسفرس دو عنصر مهمه که برای استحکام استخوان ها بسیار مهم هستن. اگر ذخیره هایشان در استخوان کم شود، در نتیجه استخوان حالت شکننده پیدا میکنه. و دیگه ورزش نکردن هم میتونه علت باشه برای
ایجاد پوکی استخوان. خب در ادامه درس انشاءالله ما شما در این رابطه بحث خود زیادتر خواهد کردیم و بعد وارد بحث عضلات میشیم و برای شما انشاءالله نقش عضلات هم بحث خواهد کردیم. کار خانگیتان شاید عزیز طبق روال همیشه باید متن درستان خوب مطالعه کنین و بعد به سوالاتی که در پایان فصل آمده که مربوط به همین عناوین میشه پاسخ بدین. از توجه شما تشکر میکنم. تا دیدار بعد، خداحافظ.